عزیزان دلم، کسی که تجاوز میکنه باید از تجاوز خجالت بکشه، باید تحقیر بشه، باید نفرین بشه، باید هزار بلا سرش بیاد، نه کسی که بهش تجاوز شده. چرا توی کشور ما یک نفر که بهش تجاوز میشه، بهش دست درازی میشه، مورد جوری با خودش برخورد میکنه که آره بفهمن آبروم میره فلان، هیچ آبرویی از تو نمیره. مثل اینه که ناراحت بشی که اومدن از ماشین دزدی کردن. من خودم بچه بودم، شاید تو استخ 1000 نفر 1000 دستی بهم رسوندن، بچه دیگه 7 8 سالته، میفهمی؟ من نمیام خودم مقصر بدونم، اون آدم پستی که این کارو میکنه مقصره، چون میتونی خیلی راحت با خانواده‌ات در میون بذاری. اگه خانواده عاقلی داشته باشی میفهمن که تجاوزه، یعنی اون شخص به تو تعرض کرد. یک شخص دیگه یکی میاد تو خونه دزدی میکنه، مقصر تو که نیستی، مقصر اون شخصه. اول اینکه با روانپزشک حتما مشورت بکنین. اگه بهتون تجاوز شده، خدای نکرده دور از جونتون این اتفاق براتون افتاده، حتما با روانشناس مشاوره کنین و با خانواده‌تون در میون بذارین. هیچ آبرویی از بین نمیره. فاتحه آبرویی رو خوندم که با این چیزا رو گذاشتم بخواد از بین بره، همون بهتر که از بین بره.